با سلام و احترام خدمت همراهان خوب کانال نیایش. امیدوارم که در پناه خداوند شاد و تندرست باشید. در برنامه امروز به نماز حاجت معروف امام جواد علیه السلام اشاره می‌کنیم. لطفاً تا پایان برنامه همراه ما باشید. نماز حاجت معروف امام جواد علیه السلام یکی از راه‌های سریع برای برآورده شدن حاجات و رفع گرفتاری‌ها نماز و توسل به امام جواد علیه السلام است. در ادامه با آداب نماز امام جواد علیه السلام و روش‌های مختلف آن برای رفع حاجات اشاره می‌کنیم. خواندن نماز امام جواد علیه السلام برای برآورده شدن حاجات دنیوی. ما مسلمانان امام جواد علیه السلام را با لقب باب الحوائج یاد می‌کنیم، چرا که اعتقاد داریم ایشان در رفع حاجات و دور کردن گرفتاری‌ها بسیار کمک می‌کنند. برای گرفتن حاجت از ائمه اطهار راه‌هایی وجود دارد که از طریق خود آن بزرگواران بیان شده است. در امور دنیوی توسل به حضرت جواد علیه السلام بسیار مجرب است و حاجت انسان سریع برآورده می شود. به همین دلیل در این بخش به خواندن نماز و نحوه توسل به امام جواد علیه السلام اشاره می کنیم. آداب نماز امام جواد علیه السلام. زمان خواندن نماز. گرفتن حاجت از خداوند عالم و ائمه اطهار علیه السلام آداب و رسومی دارد که انسان با رعایت آنها زودتر به مقصود خود میرسد. با وجود اینکه انسان در هر زمان و مکانی میتواند با خداوند صحبت کند، اما خداوند برای رسیدن بندگانش به حاجات قلبی آنها راه‌ها و وسایلی را قرار داده است که موجب برآورده شدن سریعتر حاجات میگردند. برای گرفتن حاجت از ائمه اطهار علیه السلام راه‌هایی وجود دارد که از طریق خود آن بزرگواران بیان شده است. یکی از راه‌های بسیار مجرب در برآورده شدن حاجات خواندن نماز جواد الائمه علیه السلام در هنگام مشکلات و گرفتاری هاست. خواندن نماز امام جواد علیه السلام زمان خاصی ندارد و در هر زمان میتوان آن را خواند، اما بهتر است نیمه شب خوانده شود. نحوه خواندن نماز جواد الائمه. روش اول: نماز امام جواد علیه السلام 2 رکعت است که در هر رکعت حمد 1 مرتبه و توحید 70 مرتبه خوانده می شود. سید ابن طاووس در جمال الاسبوع برای هر یک از ائمه علیه السلام نمازی با دعا ذکر نموده است. دعای بعد از پایان نماز جواد الائمه به این شرح است: اللهم رب الارواح الفانیة والاجساد البالیة اسألک بطاعة الارواح الراجعة الى اجسادها و بطاعة الاجساد الملتئمة بعروقها و بکلمتک نافذة بینهم و اخذک الحق منهم و الخلائق بین یدیک ینتظرون الفصل قضائک و یرجون رحمتک و یخافون عقابک صل علی محمد و آل محمد واجعل النور فی البصر و الیقین فی قلبی و ذکرک باللیل و النهار علی لسانی و عملا صالحا ارزقنی. ای خدا، ای پروردگار ارواحی که از این جهان فانی رفته و ای پروردگار اجساد پوسیده، از تو میخواهم به حق فرمانبری آن ارواح که به سوی اجساد خود بازگردند و به حق فرمانبری اجسادی که با رگهای خود پیوند شوند و به حق فرمان نافذت در میان آنها و گرفتن حقت از ایشان
و در آن حال که خلائق در برابرت به انتظار صدور حکم و امیدوار به رحمتت و خائف از عقاب تواند درود فرست بر محمد و آل محمد و قرار ده نور و روشنی در دیده‌ام و یقین در دلم و ذکرت را شب و ذکر دائم خود را به شب و روز بر زبان من جاری کن و عمل صالح روزی من گردان. جمال الاسبوع صفحه 278 و بهار الانوار جلد 88 صفحه 189. روش دوم، 2 رکعت نماز حاجت و توسل به امام جواد علیه السلام بخوانید. در رکعت اول سوره حمد و سوره قدر و در رکعت دوم سوره حمد و سوره کوثر را بخوانید. بعد در قنوت 3 مرتبه آیه اما یجیب مضطر اذا دعا و یکشف السوء و بعد از گفتن سلام نماز به سجده رفته و با تضرع 9 مرتبه بگویید یا جواد الائمه ادرکنی. روش سوم، نماز امام جواد علیه السلام جهت شفای بیماران. در روایات دینی آمده است که برای شفای هر مریضی 2 رکعت نماز حاجت توسل به حضرت جواد الائمه علیه السلام خوانده شود و بعداً 146 مرتبه بگوید ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله. ختم صلوات و توسل به امام جواد علیه السلام یکی از ختم‌های بسیار مجرب و مفید برای گرفتن حاجات ختم صلوات بر امام جواد علیه السلام است، زیرا لقب این بزرگوار جواد می باشد و ایشان در دوران زندگی با برکت خود بسیار بخشنده بودند. در امور دنیوی توسل به حضرت جواد علیه السلام بسیار مجرب است و حاجت انسان سریع برآورده می شود. مرحوم آیت الله کشمیری می فرمودند برای برآمدن حوائج توسل به امام جواد علیه السلام بسیار مجرب است، به این طریق که صلوات ختم کنید و ثواب آن را به حضرت هدیه کنید. روش دیگر خواندن سوره یاسین و هدیه به روح این امام عزیز است که برای برآمدن حوائج دنیوی بسیار مفید است. روح و ریحان صفحه 101 و 102.